ارتش اسرائیل در حال آماده سازی برای یک حمله بزرگ علیه ایران است. בלה בעתיד להתמקם במקומות האלה. با گزارش از رادیو اسرائیل، این آمادگی ها در واکنش به حمله موشکی روز سه‌شنبه ایران به اسرائیل صورت می گیرد. منابع از ارتش اسرائیل به وبسایت والا نیوز گفتند که این کشور در حال برنامه ریزی برای حمله جدی و مهم به ایران است و اضافه کردند که پدافندهای دفاعی هوایی اسرائیل در مقابله با موشک‌های ایران توانمندی خود را به اثبات رسانیدند. وأي مجموعة بهذا الكيان إنما هي خدمة للمنطقة بأجمعها بل لكل الإنسانية. هذا الكيان الخبيث بلا جذور ومزيف ومتزعزع. I speak a lot about the leaders of Iran. Yet at this pivotal moment, I want to address you, the people of Iran. I want to do so directly, without filters, without middlemen. Every day, you see a regime that subjugates you make fiery speeches about defending Lebanon, defending Gaza. گزارش ها همزمان به اظهارات یک مقام ارشد وزارت خارجه امریکا منتشر شده است. او به شبکه CNN گفته است که اسرائیل هیچ تضمین به حد اولویت امریکا نداده است که از حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران خودداری خواهد کرد. این مقام آمریکایی همچنان اشاره کرده است که اسرائیل در سالگرد حمله حماس به ایران حمله خواهد کرد. امیدواریم که در کنار قدرت مقدار خرد نیز ببینیم، اما همین طور که میدانید هیچ تضمین وجود ندارد. اسرائیل همکنون در حال بررسی گزینه‌های خود برای پاسخ به حمله موشک بالستیکی ایران است که در ماه میزان سه‌شنبه هفته گذشته انجام شد. جو بایدن رئیس جمهور آمریکا روز گذشته گفت که اگر او در جایگاه اسرائیل بود، به جای حمله به میادین نفتی ایران به گزینه‌های دیگر فکر می‌کرد. او افزوده است که به نظر می رسد اسرائیل تصمیم مشخص درباره نوع پاسخگویی به ایران اتخاذ نکرده است. او افزوده است که به نظر می رسد اسرائیل تصمیم مشخص درباره نوع پاسخگویی به اسرائیل اتخاذ نکرده است. علی خامنه‌ای اعلام کرده است که حمله موشکی ایران به اسرائیل قانونی و مشروع بود. Every day, their puppets are eliminated. Ask Mohammed Deif. Ask Nasrallah. There is nowhere in the Middle East Israel cannot reach. There is nowhere we will not go to protect our people and protect our country. Iran launched a large scale of علی فدوی جانشین فرمانده سپاه پاسداران ایران نیز در مصاحبه با خبرگزاری دانشجو گفته است که تهران در صورت حمله اسرائیل به تأسیسات ایران زیرساخت‌های انرژی و گاز اسرائیل را هدف قرار خواهد داد. بررسی واکنش‌های این مقامات و رسانه‌های اسرائیل نشان می‌دهد که پاسخ این کشور به حمله اخیر ایران شدیدتر از واکنش خواهد بود که اسرائیل ماه اپریل سال گذشته به حمله مشابه ایران داده بود. از سوی دیگر
اسرائیل ممکن است از فرصت پیش آمده برای هدف گرفتن برنامه هسته‌ای ایران استفاده کند. ارتش اسرائیل ماه اپریل به حمله پهپادی و موشکی ایران و سامانه پدافند ایران در یکی از مراکز هسته‌ای آن حمله کرد. به این حال احتمال اینکه به حمله به مراکز هسته‌ای دو طرف وارد چرخش طولانی تر از درگیری شده باشند، متحدان غربی اسرائیل احتمالاً تلاش خواهند کرد تا رهبر اسرائیل را متقاعد کنند تا واکنش مناسب به حمله صورت گرفتن نشان دهند. دولت امریکا به عنوان نزدیکترین متحدان اسرائیل در شرایط کنونی که تنها حدود 1 ماه به برگزاری انتخابات امریکا باقی مانده است، در تلاش است تا از شدت تنش‌ها و گسترش درگیری در خاورمیانه جلوگیری کند. این در حال است که بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل گفته است که تهران مرتکب اشتباه بزرگ شد و بعد حمله خود را تاوان بزرگ خواهد پس داد. اسرائیل ممکن است بخواهد سناریوی هفته‌های اخیر در جنگ با حزب الله را در درگیری با ایران نیز پیاده کند. به این معنا که فرمانده‌های سپاه قدس و دیگر فرماندگان سپاه پاسداران نیز در جریان درگیری‌ها بین دو طرف مورد حمله قرار گیرند. به این حال احتمالاً به قصد کشتن فرماندهانی که در حمله موشکی روز سه‌شنبه نقش داشتند بیشتر به نظر می‌رسد. مقامات ایران پس از ترور حسن نصرالله و عملیات سه‌شنبه شب به خبرگزاری رویترز گفته بودند که علی خامنه‌ای به مکان امن منتقل شده است. به این حال رهبر ایران روز چهارشنبه در جلسه در حسینیه امام خمینی محل معمولی سخنرانی‌های علی خامنه‌ای برگزار شده بود شرکت کرد. از سوی دیگر رهبر ایران در روز جمعه بعد از 5 سال در نماز جمعه حاضر شد و یک خطبه تاریخی نیز به 2 زبان عربی و فارسی اعتراض نمود. اسرائیل اگر بخواهد سناریوی مشابه به درگیری با حزب الله را در ایران پیاده کند، ممکن است در اقدام کم سابقه علیه خامنه‌ای را به عنوان فرمانده کل قوا در ایران نیز هدف بگیرد. به این حال باید توجه داشت که هدف درگیری رهبر گروهی که از نظر اسرائیل تروریست محسوب می شود و هدف گرفتن شخصیت اول یک کشور دیگر تبعات متفاوت خواهد داشت.